صحرای بزرگ آفریقا بزرگترین بیابون گرم جهانه که رازهای زیادی رو میتونیم تو اون پیدا کنیم. تو دنیای باستان ارتش‌های زیادی بودن که قصد لشکرکشی به این صحرا رو داشتن، اما پس از مسافرت به اونجا هرگز دیده نشدن. حالا ما انسان‌ها با استفاده از تکنولوژی میتونیم رازهای این صحرا رو کشف کنیم و تا الان تعدادی از رازها پیدا شده. تو این ویدیو چند مورد از کشف‌های شگفت‌انگیز رو می‌بینیم که قبلا تو این صحرای بزرگ آفریقا مثل راز سر به مهر بودن. ماهواره‌ها به کاوشگرا این اجازه رو میدن که بدون اتلاف وقت و سختی کشیدن قلب مطروح ترین بیابون‌های دنیا رو بررسی کنن. تو سال 2010 این محققا به کمک ماهواره‌ها تونستن بقایای بیشتر از 100 تا قلعه مربوط به مردم کارامانس تو کشور لیبی رو کشف کنن. این منطقه با هدف پیدا کردن نفت مورد توجه قرار گرفت، اما نتیجه این جستجوها مربوط به رشته باستانشناسی شد و تونستن با تلاش بیشتر عکس‌های ماهواره‌ای بیشتر رو از این دیوار باستانی بگیرن. بعدا محققا با بررسی نزدیکتر تونستن تایید کنن که این سازها به دست مردم کارامانس ساخته شده. البته از بعد این بررسی و تحقیقات تا انقلاب لیبی و مرگ قذافی ادامه داشت و بعد از این واقعه به خاطر نبود امنیت نیمه تمام باقی موند. زمان شکوفایی تمدن کارامانس تقریبا قرن دوم قبل از میلاد تا قرن هفتم میلادی بود و جالبه که قبل از ورود این قوم این ناحیه از آفریقا همچنان فوق‌العاده خشک بوده. این قوم واسه کشاورزی تو این زمین‌های خشک از کانال‌های زیرزمینی که به مخزن‌های آب وصل بود استفاده می‌کرد. وقتی آب این مخازن تموم شد، زمین‌های مزرعه خشک شدن و به مرور زمان قلعه‌ها و روستاها به زیر شن رفتن و این پایان تمدن این قوم. زمین همیشه با شهاب سنگ تهدید میشه که بیشتر اونها تو جو زمین میسوزن. البته تعدادی از شهاب سنگ ها که به زمین میخورن تاثیر بزرگی داشتن و بیشتر این برخوردها مربوط به زمان خیلی دوره که آثارشون با تغییرات روی زمین و پوشش گیاهی تا حدودی ناپدید موندن، ولی دهانه کمیل به عرض 45 متر تو جنوب غربی مصر هنوز هم به وضوح دیده میشه که حدوداً 5000 سال پیش یه شهاب سنگ به این مکان برخورد کرده و حتی تو اطراف این دهانه میتونید قطعاتی از خود این شهاب سنگ رو پیدا کنید. هر وقت توی بیابونی آب پیدا شد میتونید نشونه‌هایی از زندگی رو پیدا کنید. مردمی حدود 9000 سال پیش نزدیک جنوب مصر زندگی میکردن. این منطقه هر سال آب گرفتگی میشد که نهایتاً باعث ایجاد دریاچه شد. به همین دلیل قبایل نوسنگی واسه غذا و تامین آب حیوانات خودشون به اونجا می اومدن. این مردم به غیر از زندگی عادی تو اونجا فرهنگ قربانی کردن حیوانات رو هم تو این منطقه مد کردن. استخونای گاو و گوسفندا و حیوانات اهلی دیگر رو میشه تو این منطقه پیدا کرد. حدود 6000 سال پیش مردم این منطقه تکه‌های سنگ رو به شکل یه دایره تو زمین کاشتن. حالا ادعا میشه که این دایره سنگی 1000 سال قبل از استونهنج انگلیس ساخته شده و اولین سازه باستان اخترشناسی. تو تاریخ 28 ژوئن 1942 خلبان دنیس کوپینگ در حال پرواز با یک کیتیپی 40 که تو جنگ آسیب دیده بود به منظور تعمیر به طرف پایگاه انگلیس تو صحرای بزرگ آفریقا پرواز می‌کرد. در جای از این صحرا هواپیما به همراه خلبان جوان ناپدید میشن و تا اینکه تو سال 2012 بقایای این هواپیما کشف میشه. این هواپیما تقریبا دست نخورده بود و هنوز هم آثاری وجود داره که خلبان از چتر نجات واسه ساختن پناهگاه استفاده کرده. این هواپیما بعداً به موزه علمی منتقل و بازسازی شد که البته مورد رضایت همه قرار نگرفت. برخی به این باور داشتن که هواپیما باید به عنوان یادبود خلبان جوان تو همون مکان باقی میموند. اگرچه این هواپیما بازسازی شد اما هیچ نشونه ای از دنیس کوپینگ پیدا نشد. سرنوشت دقیق این خلبان رمز و راز دیگه‌ایه که این بیابون تو خودش مخفی کرده.
بیابون بزرگ آفریقا همیشه به این شکل نبوده و طی میلیون‌ها سال با تغییر آب و هوا مردشان و معاصر اون رو تغییر داده. دانشمندان ادعا دارند که 12مین حوضچه بزرگ جهان از داخل صحرای بزرگ آفریقا عبور کرده. این رودخونه گم شده که الان تامان راست نام داره 5000 سال پیش خشک شده و تحقیقات واسه کشف این رودخونه همچنان ادامه داره. فقط رودخونه‌ها نیستن که تو این صحرا ناپدید شدن. با گذشت زمان جایی که یه زمان اقیانوس بوده الان به یه خشک‌ترین مکان روی زمین تبدیل شده. تو منطقه وادی الحیتان مصر آثاری از یه اقیانوس گم شده رو میشه پیدا کرد که به دره نهنگ شناخته میشه. این ناحیه یکی از بهترین مکان‌ها واسه کشف فسیل نهنگاست. امروز اسکلت‌ها و فسیل‌های به طول 15 متر و موجودات دریایی پیدا شده. در کنار استخوان‌های نهنگ‌ها دندون کوسه‌های بزرگ هم کشف شد. اگه شهاب سنگ یا حتی اثرش ناپدید بشن ولی باز یه مقدار از اونا باقی میمونه. حدود 29 میلیون سال پیش یه شهاب سنگ به زمین برخورد کرد. این برخورد باعث شد یه منطقه بزرگ از صحرای لیبی به شکل سنگ‌های شیشه‌ای ذوب شده در بیاد. اما تا الان نکته اصلی این برخورد هنوز پیدا نشده. ولی با این وجود مقدار زیادی شیشه بیابونی رو میتونیم توی این منطقه پیدا کنیم. و جالبه که بدونیم وقتی هوارد کارتر مغربه توت‌عنخ‌آمون رو باز کرد بین گنجینه‌ها تعدادی شهاب سنگ‌های تراشیده شده رو دید. و به غیر از اینها یه خنجر دیگه‌ای هم بود که تیغه اون از آهن استخراج شده که از یک شهاب سنگ ساخته شده بود رو کشف کرد.